توی این قسمت فوربو میخوایم بریم سراغ بازار هدف. بازار هدف یا تارگت مارکت یکی از انواع بازاره که میخوایم باهاش آشنا بشیم. ما بازار بالقوه داریم، بازار آماده داریم، بازار هدف داریم و بازار تحت نفوذ. اگر میخواید با تعریف هر کدوم از این آشنا بشید، این قسمت رو تا آخر ببینید. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. توی این سری محتوای جدیدی که توی فوربو دارید به شکل تصویری اون رو میبینید، من توی هر قسمت در مورد یک موضوع تخصصی کسب و کار صحبت میکنم. قسمت‌های فوربو مکمل همدیگن و موضوعات رو من دارم به ترتیب پیش میبرم. به همین خاطر حتما ویدیوهای قبلی و ویدیوهای بعدی کانال رو هم بهشون سر بزنید. اگر دوست داشتید با داستان شکل‌گیری کسب و کارها و داستان موفقیت و شکستشون آشنا بشید، فصل 7 پادکست فوربو رو هم میتونید دنبال بکنید که لینکش در قسمت توضیحات هست. خب بریم سراغ بازار هدف. بازار هدف اون بازاریه که ما میخوایم محصول، خدمات و سرویسی که داریم رو برای اون آماده کنیم. در واقع برای آدم‌هایی که توی اون بازار قرار میگیرن میخوایم اون رو آماده بکنیم. توی قسمت‌های قبلی فوربو در مورد ایده گفتم که یکی از راه‌های رسیدن به ایده بررسی نیاز هاست. ما نیاز شخصی خودمون یا گروهی از آدم‌ها رو شناسایی می‌کنیم و با توجه به علاقمون به یک حوزه میایم کسب و کاری رو برای برطرف کردن اون نیاز راه میندازیم. اون گروهی از آدم‌ها که ما می‌خوایم بهشون سرویس بدیم میشن بازار هدف ما. واسه اینکه یکم دقیق‌تر با این تعریف آشنا بشیم، اول بریم با تعریف بازار بالقوه آشنا بشیم. بازار بالقوه یا پتانسیال مارکت اون گروهی از آدم‌ها رو شامل میشه که به محصول و خدمات ما علاقه دارن ولی به یه دلیلی فعلا نمیتونن ازش استفاده کنن. عوامل این که چرا نمیتونن از محصول ما استفاده بکنن میتونه خیلی گسترده باشه. میتونه دلیل اون سن اون بازار باشه، میتونه دلیلش اولویت‌های اون بازار باشه، میتونه سطح درآمدی اون باشه، میتونه موقعیت فیزیکی و جغرافیایی اون بازار باشه. مثلا ما توی ایران دوست داریم که از سرویس‌های خارجی به راحتی استفاده بکنیم. ما جزء بازار بالقوه کسب و کارهایی مثلا اسپاتیفای، نتفلیکس، آمازون و چیزهای دیگه هستیم، ولی امکان استفاده از سرویس اونا رو نداریم. یا ممکنه یه بازی ویدیویی یا یک فیلمی منتشر شده باشه که ریتینگ بالای 18 سال داشته باشه. اون گروهی از آدم‌ها که زیر 18 سال هستن و به محصول که در واقع اون بازی یا فیلم هست علاقه دارن میشن بازار بالقوه. تعریف این بازار پس اینطوریه: کسایی که علاقه به محصول دارن ولی نمیتونن ازش استفاده کنن. بازار بعدی میشه بازار آماده. یه لایه میریم جلوتر، بازار آماده یا available market. خب ما الان ایده کسب و کارمون رو مشخص کردیم. توی استراتژی کسب و کار که توی قسمت‌های قبلی فوربو توضیح دادم در موردش، تصمیم گرفتیم که به چه هدفهایی میخوایم برسیم، بازار بالقوه‌مون رو هم متوجه شدیم که چیه. حالا میخوایم یه کاری بکنیم که آدم‌ها از این بازار بالقوه یک مرحله جلوتر بیان و بیاریمشون توی بازار آماده. بازار آماده وقتی ساخته میشه که ما بیایم موانع رو برداریم. اون عواملی که باعث شده بود یه سری از افراد نتونن از کسب و کار ما استفاده کنن رو باید شناسایی بکنیم، بررسی بکنیم، ببینیم اگر امکانش هست بیایم اونا رو برطرف بکنیم. یه مثال خیلی رایجش توی کسب و کارهای سنتی مربوط به موقعیت فیزیکی فروشگاه میشه. شاید ما جای بدی رو برای فروش انتخاب کرده باشیم که باعث بشه خیلی از آدم‌ها راحت نتونن به ما سر بزنن. اینکه بیایم تحقیق بکنیم، بررسی بکنیم و جای دیگه‌ای رو آماده بکنیم میشه اون برطرف کردن موانع، میشه تبدیل بازار بالقوه به بازار آماده. الان ما میتونیم دسترسی بیشتری به آدم‌ها داشته باشیم. اما قرار نیست که به همه آدم‌ها سرویس بدیم. اینجاست که باید بریم سراغ بازار هدف یا تارگت مارکت. شما وقتی کسب و کاری رو شروع می‌کنید، میایید روی کاغذ یه سری هدف‌ها رو مشخص می‌کنید، یک سری مشتری‌ها رو فرض می‌کنید که می‌خواید بهشون سرویس بدید، ولی در واقع همه اون آدم‌ها، همه کسایی که فکر می‌کنید قرار بیان از محصول و سرویس شما استفاده بکنن، نمیان از محصول و سرویس شما استفاده بکنن. اگرم بیان، شما توانایی پاسخگویی و سرویس دادن به اونا رو ندارید. یه چیزم توی پرانتز بگم، وقتی میگم محصول و سرویس، در واقع دارم در مورد همه مدل‌های کسب و کار صحبت می‌کنم. چه شما یک فروشگاه اینترنتی داشته باشید و محصول فیزیکی بفروشید، چه یک سرویس و یک نرم افزار رو ارائه بدید، چه یک سایت محتوایی داشته باشید، همه اینا محصول شمان و قرار مشتری داشته باشن. در مورد همه این مدل‌ها و مدل‌های کسب و کار توی قسمت‌های بعدی فوربو توضیح میدم. خب برای اینکه بتونید فروش یا سرویس دهی خودتون رو شروع بکنید، باید یه گروهی از افراد رو هدف قرار بدید. بگید من میخوام برای این مدل از آدم‌ها محصول خودم رو آماده کنم.
این چیزایی که میگم جز مقدمات راه اندازی کسب و کاره. یعنی فکر کردن به بازار هدف اصلا ایده کسب و کار شما رو میتونه تحت تاثیر قرار بده، میتونه روش مارکتینگ شما رو تحت تاثیر قرار بده. به همین خاطر بخش مهمیه. شما با یک سری هدفمندی میتونید سگمنت‌های مختلفی رو برای بازار هدف مشخص بکنید. بخشی از هدفمندی‌های شما ترکیب میشن با یک سری روش‌های مارکتینگ مثل نیچ مارکتینگ که مفصل توی قسمت‌های بعدی فوربو در موردش توضیح میدم. مثلا اینکه شما بیاید یک گروه سنی خاصی رو مشخص بکنید، یک جنسیت خاصی روش دست بذارید در برای سرویس انتخاب بکنید، یعنی دارید به یک بخشی از بازار رو در واقع یعنی دارید یک بخشی از بازار رو مشخص میکنید. اگر بیاید یک سلیقه خاصی رو پوشش بدید، مثلا بگید من برای یک سری آدم‌هایی که اسکی میکنن میخوام سرویس بدم یا محصولمو آماده بکنم، برای کسایی که به موزیک راک علاقه دارن میخوام سرویسمو آماده بکنم، اینطوری دارید بازارتون رو مشخص میکنید. طبیعتاً ایده اولیه خیلی توی بازار هدف بهتون کمک میکنه. من توی قسمت‌های قبلی مثال خیاطی رو زدم. مثلا میخواید تولید کننده پوشاک بشید، خب ایده اولیه‌تون این میتونه باشه که لباسای آماده بکنید و بفروشید دیگه. درست کردن یک هدفمندی برای ورود به بازار اینطوری میشه که مثلا بگید من میخوام با جین شروع بکنم، یا اصلا دقیق‌تر بگم میخوام فقط پوشاک جین برای زن‌ها آماده بکنم و اون رو بفروشم. شلوار جین، پیرن جین، کت جین و چیزای دیگه. اینطوری دارید میگید که من میخوام به کیا محصولم رو بدم و به کیا محصولم رو ندم. با مشخص کردن این موضوع میتونید روش‌های مارکتینگتون رو خیلی بهتر پیاده بکنید و از چندین نظر جلو باشید. آدما این توی ذهنشون میمونه که شما تولید کننده و فروشنده پوشاک جین زنونه هستید. اما اگر به صورت کلی بگید من میخوام بیام پوشاک مردونه و زنونه و بچگونه و همه چی درست بکنم، میشید مثل یک فروشنده عادی و خیلی سخت هم میتونید مارکتینگ بکنید، خیلی سخت میتونید برندسازی بکنید و همینطور تبلیغات. یه سری موضوعات دیگه مثل نیچ مارکتینگ و همینطور پرسونا ارتباط پیدا میکنه موضوعشون با موضوع بازار هدف که من اینجا بهشون اشاره میکنم که بدونید باید در مورد اونا هم یه سری اطلاعات به دست بیارید که توی قسمت‌های بعدی فوربو من در موردشون بیشتر توضیح میدم. خب برای اینکه موضوعات رو تکمیل بکنم به بازار تحت نفوذم میخوام اشاره بکنم، ولی این برای یک مرحله بعد از فروشه. در واقع اون افرادی که توی بازار هدف شما بودن و شما بهشون سرویس دادین و الان مشتری شما شدن میان جزء بازار تحت نفوذ شما که حالا باید برید در واقع سراغ این که چطوری میتونید اونا رو حفظ بکنید تا بازارتون از دست ندید. برای اینکه چطوری مشتریمون رو حفظ بکنیم و چه چیزایی رو باید در واقع استفاده بکنیم، باید وارد موضوعات مارکتینگ بشیم و یکم تو مارکتینگ جلوتر بریم که هنوز برای این قسمت زوده. مرسی که این قسمت فوربو رو تا اینجا دیدید و شنیدید. حتما نظرتون رو در موردش بهم بگید. این ساختار جدیدی که توی فوربو دارم محتوا میسازم و نظرتون به بهتر شدن کیفیت قسمت‌های بعدی حتما کمک میکنه. برای اطلاع از هر چیزی که به فوربو مربوط میشه میتونید به forbodm.com سر بزنید. پادکست فوربو رو هم حتما گوش بکنید. توی فصل 7 دارم در مورد داستان کسب و کارهای مختلف صحبت میکنم که میتونه ایده های خوبی برای شروع کردن و همینطور بزرگ کردن یک کسب و کار بهتون بده. من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید.